بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. منم فدا حسین. من یکی مردم ایران اینجا ملاقات شد. من چند حرف بزنم. السلام علیکم. سلام علیکم. کجا میری شما؟ من از ایران 62 روز با دوچرخه اومدم. یک ماه پاکستان بودم و یک ماه رفتم جامو، کشمیر، لاداک، هیمالپرتاش و مجددا برگشتم پاکستان. خیلی مردمان خوب و مهمون نواز و خوب هستین شماها. من الان کلن یه 30 روز، الان 38 روزه که پاکستان هستم. کی دفعه شما اینجا آمدید؟ من 2 ماه پیش اومدم، یک ماه پاکستان بودم، رفتم جامو، کشمیر، هندوستان، مجددا برگشتم پاکستان. الان کجا میری؟ الان میرم هوشه، برم بیس کمپ ماشر بروم و لیلا پیکو ببینم، برگردم اسکاردو. چند تا دین شما آنجا قیام میکنید؟ اینجا یه روز هستم تو بیس کمپ، تو هوشه یه روز هستم. شما یک هستی؟ شما دوست دارم؟ نه یه نفرم من. یک نفری شما؟ آره، دوستی همراهم نیستش. من 37 تا کشور رفتم، همشو تنهایی رفتم، با کسی نرفتم. مردم جموں و کشمیر با مردم این پاکستان موازنه کنید. شما کی موازنه میکنید؟ متوجه نشدم چی میگی. مردم این علاقه، مردم کشمیر شما موازنه میکنی؟ کی شما می رفت؟ من 1 ماه پیش رفتم از ایران با دوچرخه اومدم پاکستان، از لاهور رفتم جامو، کشمیر و لاداک و هیمالپرتاش دیدم، مجددا برگشتم پاکستان. همشون خوبن، همه مردمان خوبی هستین. اونجا هم همه مسلمون هستن، اینجا هم همه مسلمونن. پاکستان همشون مسلمونن، اون جامو کشمیر فقط مسلمون هستن. ما بقیه هندوستان مسلمون نیستن، ولی هندی ها هم خوبن، بودایی ها هم خوبن، همه خوبن. من تو این 2 ماه که اومدم کسی منو اذیت نکرد، همه مهمون نواز بودن، هندیا، بودایی‌ها، مسلمونا، همه خوب بودن. بله، خیلی خوب است. شما مطمئن هستید؟ بله من اونجا آخه منو اذیت نکرده کسی، همه به من پناه دادن، به من غذا دادن، به من جای خواب دادن. چرا مطمئن نباشم؟ آقای روح الله خیلی متشکرم. خیلی ممنون، شما خیلی مردمان خوبی هستید. من خیلی لذت بردم. من اصلا احساس غریبی نمی‌کنم تو پاکستان، انگار وطن خودمه، ملک خودمه. خیلی متشکرم. ممنون.